امشب در 24 ادامه درگیری نیروهای اسرائیلی با شبه نظامیان در داخل بیمارستان شفا در غزه. ارتش اسرائیل با انتشار ویدئویی میگه خانه متعلق به اسماعیل هنیه رو در غزه بمباران کرده. سفر مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا به اسرائیل جوزف بورل میگه جنایات هولناک حماس اقدامات وحشتناک اسرائیل رو توجیه نمیکنه. و استفاده ایران از نیروهای شبه نظامی شیعی در عراق و سوریه علیه آمریکا. جروسلم پست میگه ایران کتایب حزب الله و هشت شعبی رو علیه مواضع واشنگتن تحریک میکنه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما. ارتش اسرائیل از پیدا کردن اطلاعات مربوط به گروگانها در یک لپتاپ در بیمارستان شفا در غزه خبر داده و گفته عملیات در داخل و اطراف این بیمارستان همچنان ادامه داره. در همین حال 2 روز بعد از اعلام به دست گرفتن کنترل شمال غزه از دست حماس، ارتش اسرائیل در جنوب غزه با پخش اعلامیه از مردم خواسته به سمت آنچه پناهگاه‌های معلوم توصیف شده حرکت کنند. اسرائیل همینطور میگه جنگنده‌های ارتش این کشور خانه اسماعیل هنیه رهبر حماس رو در غزه بمباران کرده. آقای هنیه چند ساله که در غزه مستقر نیست. همزمان با فشارها به دولت اسرائیل برای آتش‌بس، کارشناسان سازمان ملل از جمله گزارشگران ویژه این سازمان با نشر بیانیه‌ای از جامعه بین‌الملل خواهان جلوگیری از نسل‌کشی فلسطینیان شدند. همکارم بابک اسحاقی از تل‌آویو به ما پیوسته و اینجا در استودیو هم شکریا برادوست، کارشناس امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از دانشگاه ویرجینیا تک. با بابک شروع می‌کنم در تل‌آویو و تازه ترین ها از آنچه که در غزه داره میگذره. بابک. برای اولین بار که ارتش اسرائیل اجازه میده که یک تلویزیون فارسی زبان وارد شهر غزه بشه، آنچه که میتونم بگم واقعا نزدیک به فاجعه هستش. سنگی بر روی سنگ بند نیستش. در اون قسمتی که من بودم، من در شمال نوار غزه در کنار جاده صلاح الدین بودم، جایی که ارتش اسرائیل بیشترین حملات را در روزهای اول به اونجا کرد. در همونجا هم شهروندان غزه را دیدیم که همچنان به سوی جنوب میروند. تعداد بیشماری از تانک ها و وسایل دیگر ارتشی را نیز در سراسر راه میتونستیم ببینیم. در کنار ورودی به غزه همچنین ماشین هایی را که افراد حماس در 7 اکتبر آورده بودند و در بین راه به هر دلیلی رها کردند. بسیاری از وسایلی را که در داخل اسرائیل به غارت برده بودند در جاده‌ای که به طرف غزه میاد در همونجا رها کردند. وضعیت بسیار نابسامانی هستش. یک خرابه کاملا ویران شده ای از غزه در حال حاضر به جا مونده. در عین حال جنگ هم همچنان ادامه داره. امروز اعلام شد که ارتش اسرائیل جسد یکی از گروگانها که یک زن 65 ساله هستش و به بیماری سرطان هم بیماری سرطان هم داشته، در یک خانه ای او را پیدا کرده. پیش از اون در 7 اکتبر شوهر این خانم را هم افراد حماس کشته بودند. اسرائیل میگوید که امکان داره که این نوع فشار نظامی هرچه بیشتر بتونه به آزادی گروگانها کمک بکنه. اسناد و مدارکی در بیمارستان شفا در همین رابطه همانطوری که گفتی پیدا شده. ساعتی پیش همچنین ارتش اسرائیل اعلام کرد که وسایل پیشرفته در زیر بیمارستان شفا پیدا کرده که حتی ارتش اسرائیل را غافلگیر کرده که این نوع ابزار چگونه در دست حماس بوده. او میگوید که کاملا ستاد عملیاتی حماس را همانطوری که پیش از این هم گفته بود در زیر بیمارستان شفا کاملا پیدا کرده و به زودی تصاویر اون را انتشار خواهد داد. در کنار اون همانطوری که گفتی ارتش
اسرائیل میگوید که گام بعدی جنگ در غزه هم آغاز شده. گام بعدی بدون شک رو به جنوب هستش و از خان یونس شروع میکنه. همانطور که گفتی اعلامیه ها پخش شده و ارتش اسرائیل خودش را برای گام بعدی آماده میکنه. در کنار اون همانطوری که گفتم من امروز در غزه بودم، تصاویری از داخل غزه تهیه کردم که اون را با هم میبینیم. فرداد. 1.5 ماه پس از آغاز جنگ بین اسرائیل و حماس در داخل نوار غزه، برای اولین بار ارتش اسرائیل به یک تلویزیون فارسی زبان اجازه می‌دهد تا وارد نوار غزه شود و از نزدیک از آنچه که در داخل غزه می‌گذرد گزارش تهیه کند. من هم اکنون در داخل غزه هستم. من در کنار جاده صلاح الدین، یکی از اصلی ترین خیابان‌های شهر غزه هستم که از شمال به جنوب غزه میره و همانطوری که در پشت سر من هم میتونید ببینید گروه شهروندان غزه هنوز به سوی جنوب غزه میرن، در حالی که ارتش اسرائیل کاملا در دور و بر اونها را از افراد حماس محافظت میکنه که از اونها جلوگیری نکنن که به طرف جنوب غزه میرن. در کنار اون در بالای سر این افراد میتونید ببینید شهر غزه را که تقریبا کاملا ویران شده. از جایی که من می اومدم به اینجا، وقتی که در حال ورود به غزه بودیم، در کنار جاده تقریبا میشه گفتش که دیگر جایی برای زندگی در اینجا وجود نداره. ارتش اسرائیل کاملا بسیاری از محله ها و مناطق شمال غزه را کاملا ویران کرده و هنوز هم با آنکه ارتش اسرائیل میگوید که تسلط کاملی بر شهر غزه داره، هنوز از گوشه کنار صدای تیراندازی، صدای توپ و تانک هم به گوش میرسه. در اینجا سربازان به ما گفتن که این امکان وجود داره که از توی تونل ها هنوز بتونن که افراد حماس بیرون بیاد و به سربازان اسرائیل حمله بکنن. ساعتی پیش همین امروز از داخل تونلی واقع در یک مدرسه دخترانه در همین نزدیکی به ما حمله شد. ما در کنار بیمارستان‌ها و داخل خانه‌های مردم پرتابگرهای راکت پیدا کردیم و این سوء استفاده کامل از شهروندان غزه است که حماس از آنها به عنوان سپر انسانی استفاده می‌کند. 1.5 ماه پس از آغاز جنگ در اسرائیل، همانطوری که می‌بینید شهر غزه کاملا ویران هست. مردم به سوی جنوب میرن و جنگ همچنان ادامه دارد. بابک اسحاقی، نوار غزه. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از دانشگاه ویرجینیا تک، همچنان اینجا با ما هست. خانم برادوس، به هر حال اینقدر اسرائیل کنترل منطقه رو در غزه به دست گرفته که خبرنگار ما هم الان میتونه وارد اون باریکه بشه. به گمان من سوال بزرگ برای بسیاری این هستش که از اینجا به بعد قراره چه کار بکنن اونجا. خب به نظر من الان تو یک مرحله خیلی حساسی هستیم در مورد بیمارستان شفا. خب میدونیم هم اسرائیل میگفت یکی از مراکز اصلی حماس و هنوز هیچ شواهدی وجود نداره. خب درست، پس اسلحه‌ای رو دیدیم که به نظر من خیلی هم چیز نیست که بتونه قانع کنه دید جهانی رو نسبت به بیمارستان شفایی که میدونیم خب تاریخ این بیمارستان برمیگرده. اولین بار سربازخونه نیروهای بریتانیایی بوده، قبل از حتی تأسیس اسرائیل این ساختمان بوده. حالا اسرائیل میگه باید هنوز بگردن ببینن تونل هایی هست یا نه، و اگر نباشه اینجا به نظر من واقعا مشکل ساز خواهد بود، نه تنها برای اسرائیل، برای خود آمریکا هم مشکل ساز خواهد بود، چون که آمریکا گفته بود که بر حسب اطلاعاتی که ما داریم مستقل از اطلاعات اسرائیل اینجا مرکز اساسی حماس هست. حالا بعد منتظر نتیجه بود که آیا این نتایج و این تفتیش یا اون دنبال این تونل ها گشتن که نیروهای
اسرائیلی میگفتن تونل هایی که زیر این بیمارستان هست دسترسی به بقیه تونل ها هم داره، یعنی اگه اینو بگیریم کل مرکز حماس رو گرفتیم. واقعا فقط تونله که میتونه جامعه جهانی رو تا اندازه قابل توجه متقاعد بکنه، اینطور نیست؟ چون الان چند تا کلاشنیکوف و اسلحه و کتاب دینی در بیمارستان نشون دادن، چیزی نیستش که بشه اونو با زرس قاطع گفت سند قابل قبولیه. حتی من تصاویری رو که نگاه می‌کردم، چون که من دوره کار کردن با کانترتروریسم جهانی رو داشتم، خب ما از لپتاپ هایی که تروریست‌ها تو مثلا بریتانیا جا گذاشته بودن خیلی از تاکتیک‌های القاعده رو یاد می‌گرفتیم که چطور گروه‌های تروریستی عمل می‌کنن. وقتی لپتاپی رو اونجوری دیدم برای من جالب بود. خب یک لپتاپ یک تصویر کوچیکی اونجا میشه اصلا صحنه‌سازی باشه. اگه از دید یک تحقیقگر نگاه کرد واقعاً چیزی نبود که بتونه اصلا یک کسی رو قانع کنه که این تسلیحات مربوط به این باشه که شما این بیمارستان رو به عنوان مرکز عملیات حماس در نظر بگیرید. در نظر بگیریم مثلا 2-3 تا از نیروهای حماس تو بیمارستان باشه، اصلا خود پلیس یا نگهبانی‌های حماس باشه. این به جدا که این موضوع الان موضوع مهمیه و این چیزی که تصاویر الان تلویزیون شما نشون داد در مورد ویرانه غزه چیزی رو به ما میگه که خیلی‌ها در موردش، خود من در این تلویزیون صحبت کردم، در موردش یکی از سناریوهای بعد از این جنگ هست، ویرانه‌های غزه. ممکنه یکی از سناریوها این باشه که غزه همین این ویرانه‌ای که دیدیم بمونه و اونجا بشه یک منطقه‌ای که غیر قابل زیست باشه برای مردم غزه و اونجا باشه که اسرائیل اونجا اون منطقه رو اینجوری نگه داره. این یکی از سناریوهایی که احتمالش وجود داره تا سالها تا بتونن گفتگو کنن که چه کسی قراره بیاد قدرت رو در غزه نگه داره و اینجاست که واقعا این ویرانه‌ها به ما میگن که سالها، ولی واقعا میتونن در سالها منطقه رو در خلأ قدرت نگه دارن. وقتی که ویرانه‌هایی باشه کسی توی زندگی نکنه همونجا رو مثل یک منطقه امنیتی نگه دارن، این امکانش رو داره. حالا یه منطقه رو متوجهم، ولی بالاخره این 2.2 میلیون نفر الان که در مناطق جنوبی هستن بیشترشون بالاخره به یک حاکمیتی نیاز دارن. یادتونه در مورد کمپ پناهندگان فلسطینی در خود غزه صحبت کردیم؟ جابلیا. خب اون کمپ مال چند سال پیشه؟ میگم مال 50 سال پیشه، پس سال نباید اینجا زیاد مد نظر ما باشه. ولی اینکه به نظر من چیزی که الان مهمه این حمله‌ای که میخواد به طرف جنوب ببره، اینجاست که همین موضوع بیمارستان شفا، آشکارا نشدن هیچ مدرکی که اونجا مرکز حماس بوده، ویرانه‌های غزه قسمتی که سقوط کرده، کلا قدرت حماس با به دست آوردن تمام مراکز دولتی نشون میده که غزه سقوط کرده حکومت حماس اونجا. ولی در قسمت جنوب اینجا مانعی هست برای اینکه اسرائیل بخواد راحت به قسمت جنوبی حمله کنه، چون که الان فشار هم رو دولت بایدن بیشتره. بایدن یک چک سفید اول جنگ به نتانیاهو داد، ولی اون چک سفیدش الان داره پشیمون میشه به نظر من، چون که هم فشارها در داخل آمریکا برای رأیگیری آینده بایدن این فشار رو داره هم از سطح بین‌المللی هم این فشارها بیشتر میشه. وقتی که نتانیاهو روز اول گفت که این جنگ طولانی خواهد بود، خب بیشتر از ما اینو گفتیم که وقتی میگه جنگ طولانی خواهد بود، طولانی شدن جنگ باعث افزایش فشار بر افکار عمومی خواهد شد و الان حتی فشار رو نه تنها در مورد موضوع حمایت از فلسطینی‌ها داریم می‌بینیم، فشار در خود اسرائیل هم داریم می‌بینیم. داریم بحثایی رو در مورد کناره‌گیری نتانیاهو می‌بینیم که میگن نتانیاهو رو نباید سرکت تا جنگ پایان پیدا کنه کنار بره، نتانیاهو همین الان باید کنار بره. حالا اگه یادتون باشه اولین نفری هم که از حزب لیکود استعفا داد، رئیس یکی از شهرداری‌های جنوب منطقه جنوبی اسرائیل که نزدیک غزه بود، اولین نفر اومد تو برنامه زنده تلویزیون استعفا داد و از اعضای لیکود خواست که بقیه هم استعفا بدن. حالا این موضوع هم بولد شد، دوباره برگشته به اینکه در داخل هم فشارها هست. حالا این جسد خانم 60 ساله‌ای هم که پیدا کردن یک موضوع دیگری است. اگه تمام جوانب رو در نظر بگیریم این موضوع دیگه است. چرا؟ چون که میتونه حماس بگه دوباره بر حسب حمله‌های اسرائیل کشته شده، یعنی اینجا جون گروگانگیرا هم شما به خطر میندازی با ادامه جنگ و تمام این بحثا ما میگه هر چقدر این جنگ طولانی بشه موقعیت برای ادامه جنگ سخته و برای نتانیاهو که به نظر من اینجا دیگه پایان قدرت نتانیاهو، ولی نتانیاهو با این جنگ فقط خودش رو پایین نمیکشه، بایدن هم با نتانیاهو به نظر پایین کشیده میشه. و همین الان یائیر لپید گفته که باید استعفا کنه. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از دانشگاه ویرجینیا تک. ممنون از زحمت. ولکر ترک، کمیسر عالی حقوق بشر سازمان ملل، بعد از بازدید از یک بیمارستان در مرز مصر و اسرائیل گفته و گفتگو با آسیب دیدگان جنگ میگه این جنگ فقط به افراط‌گرایی دامن میزنه و طرفین باید هرچه سریعتر به این درگیری‌های ویرانگر پایان بدن. من از بیمارستان العریش تو مرز مصر بازدید کردم، جایی که شمار قابل توجهی مجروح بدحال فلسطینی به اونجا منتقل شده بودند. از دیدن این همه زخم وحشتناکی که مردم عادی و خصوصا کودکان متحمل شده بودند متأثر شدم.
در مورد رنج و درد خانواده‌های اسرائیلی که عزیزانشون را از سوی گروه‌های مسلح فلسطینی روبوده شده بودند زیاد شنیدم. ما شاهد خشونت بی‌انتها در غزه، کرانه باختری و در اسرائیل بودیم. ضروری‌ترین شکل احترام به ارزش‌های انسانی از بین رفته و کشته شدن غیرنظامی‌ها رو نمیشه به عنوان خسارت‌های این جنگ نادیده گرفت. تنها برنده چنین جنگی افراط‌گراییه و من فکر می‌کنم که ما این درس تاریخی رو بارها از گذشته یاد گرفتیم که چنین جنگایی فقط به دامنه افراطی‌گرایی دامن میزنه. ولکر ترک بود، کمیسر عالی حقوق بشر سازمان ملل و مشاهداتش از ویرانی‌های جنگ. در حالی که نماینده اسرائیل در سازمان ملل قطعنامه برقراری آتش‌بس یا توقف موقت توسط شورای امنیت سازمان ملل رو بی‌معنا توصیف کرده، سخنگوی سازمان ملل میگه آنتونیو گوترش برای حمایت از تطبیق این قطعنامه تلاش میکنه. سازمان ملل همینطور تصمیم یک جانبه ارتش اسرائیل رو در تعیین مناطق امن در غزه رد کرده. ما از بیانیه دولت اسرائیل در مورد قطعنامه متاسفیم. فکر می‌کنم اسرائیل می‌دونه که برای شورای امنیت رسیدن به مرحله تصویب قطعنامه دشوار بود. دبیرکل سازمان ملل نگران وضعیت بحرانی انسانی در غزه است و به حمایت از تطبیق این قطعنامه به شکل عمومی و شخصی به خاطر دسترسی به کمک‌های بشردوستانه و حفاظت از غیرنظامیان ادامه میده. هیچ منطقه امنی در غزه وقتی به طور یکجانبه اعلام میشه وجود نداره. گرچه ایجاد مناطق حفاظتی نباید ما رو از تعهدمون برای محافظت از غیرنظامیان و تأمین نیازهای بشردوستانه منحرف کنه. مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا هم در جریان سفرش به اسرائیل و با اشاره به حملات ارتش این کشور در غزه گفته یک اقدام هولناک اقدامات وحشتناک دیگر رو توجیه نمی‌کنه. جوزف بورل در دیدار با وزیر خارجه اسرائیل از دولت این کشور خواسته در واکنش به قتل عامی که حماس مرتکب شده از روی خشم واکنش نشون نده. آقای بورل گفته از اسرائیل باید دفاع کرد، اما مراقبت از جان مردم هم اهمیت زیادی داره. آقای وزیر، من امروز اینجا هستم تا با شما همدردی کنم و بر همبستگی اتحادیه اروپا با مردم اسرائیل تاکید نمایم. مطمئناً هیچ چیزی کاری که تروریست‌های حماس در 7 اکتبر انجام دادند را توجیه نمی‌کند. هیچ چیزی ربودن زنان، کودکان و سالمندان از خانه‌هایشان و گروگان گرفتن آنها را توجیه نمی‌کند. من به نام اتحادیه اروپا بار دیگر خواهان آزادی بدون قید و شرط و فوری همه گروگان‌ها هستم. اما این اقدامات هولناک یک اقدام وحشتناک دیگری را توجیه نمی‌کند. غیر نظامیان بیگناه از جمله هزاران کودک در هفته‌های گذشته جان باختند. مردم مجبور به ترک خانه‌های خود هستند و نیاز به کمک دارند. آنها به غذا، آب، سوخت و حفاظت نیاز دارند. آرش سرکوهی، مشاور حقوق بشر در پارلمان آلمان از برلین با ما. آقای سرکوهی، مقامات غربی میرن به اسرائیل، از جمله همین سفر آقای بورل رو الان بخشی از صحبتاشو دیدیم، ولی چقدر فکر میکنید که اظهارات این چنینی، فشارهای این چنینی میتونه بر رویکرد دولت اسرائیل تاثیر بذاره؟ سلام به شما. اول اینکه خب باید دید که همونجوری گفتین یک اظهارات مقامات اروپایی داره ذره تغییر میکنه. این به دلیل فشاریه که از افکار عمومیشون، از نهادهای بین‌المللی، از نهادهای غیر دولتی بهشون وارد میشه و دلیلش هم خب رویکرد دولت اسرائیل. فیلم ها و عکس ها و آمارهایی که ما داریم میبینیم، بیشتر 11,000 غیرنظامی کشته شدن، 3-4,000 تا بچه کشته شدن. اینا آمارهایی که سازمان بین‌المللی رو تایید میکنن و این باعث میشه که افکار عمومی نتونه به حق نتونه تحمل کنه این آمار و این عکس‌ها و فیلم ها رو و خواستار واکنش باشه. همچنین می‌بینیم دولت‌های اروپایی از قبل هم دولت اروپایی که نگاه انتقادی‌تری به دولت اسرائیل داشتن، مثل اسپانیا، مثل ایرلند، مثل سوئد، مثل نروژ، اینا از قبل هم نگاه انتقادی‌تری داشتن. منتها الان حرفشون بیشتر شنیده میشه. آلمان عنوان متحد اصلی اسرائیل در اروپا تا حالا از این جلوگیری کرد که اتحادیه اروپا بیانیه بده و خواستار آتش بس بشه، ولی خب داره این انتقادها بیشتر و بیشتر میشه و در واقع حرفی که آقای بورل داره میزنه یک حرف منطقیه، یک حرفی که داریم در واقع با گفتمان دیپلماتیک میگه یک جنایت دیگر رو توجیه نمیکنه.
و هر کسی مسئول جنایت خودشه. یعنی همونجوری که ما به فلسطینی‌ها باید بگیم که بله ما میدونیم اشغال بوده، محاصره بوده، رفتار تبعیض‌آمیز بوده، آپارتاید بوده حداقل در مناطق اشغالی، ولی هیچ کدوم از این رفتارهای جنایت‌آمیز اون جنایتی که حماس انجام داد رو توجیه نمی‌کنه. کشتن 1000 تا یهودی رو که بیشترشون بیگناه بودن توجیه نمی‌کنه، گرانگاری رو توجیه نمی‌کنه و این خیلی حرف مهمیه و همین حرف رو در واقع بورل داره به اسرائیل میزنه. میگه متوجه هستیم، ما میدونیم جامعه اسرائیل، افکار اسرائیل شوکه شده، خشمگینه از این کشتار حماس ولی این خشم نباید باعث بشه شما جنایت دیگری رو مرتکب بشین. و خب ما میدونیم آمریکا هم 2 هفته پیش به اسرائیل گفته بود که اشتباهات ما رو بعد از 11 سپتامبر تکرار نکنین. ما بعد از 11 سپتامبر خب میدونیم آمریکا به افغانستان حمله کرد، به عراق حمله کرد، مرتکب جنایتی شد، ابوغریب، گوانتانامو و غیره و خب نتیجه این جنگ برای ترور هم نه طالبان از بین رفت، سر سومر قدس از خوش هست و القاعده شاید تضعیف شد ولی داعش سر رفت و خب چیزایی که میدونیم. بنابراین بله فشار داره بیشتر میشه، هرچند خیلی کم و نامحسوس دولت‌های اروپایی دارن فشارشون بیشتر میکنن. یکی دلیلش اینه که شک و تردید وجود اومده که آیا اسرائیل اصلا میتونه به این هدفی که خواسته برسه با کاری که داره میکنه. یعنی آیا حماس و ایدئولوژی حماس مگه میشه نابود بشه با حرکات نظامی؟ و اینکه آینده غزه چی خواهد بود. شما خودتون در گزارش قبلتون اشاره کردین یک بخش بزرگی از غزه دیگه قابل سکونت نیست، بیشتر از 60-70% از ساختمان‌هاش نابود شده و همه اینها شک و تردید در افکار اروپایی رو بیشتر میکنه. ما شاهد تظاهرات چند صد هزار نفره در انگلیس بودیم، در آمریکا تظاهرات زیادی بوده و خب دولت اروپایی هم این مسئله واکنششون داده و هر چقدر این جنگ ادامه پیدا بکنه این نگاه انتقادی بیشتر میشه. حالا بعد دید که آیا این نگاه انتقادی فقط در سطح حرف باقی مونه یا نتایج واقعی خواهد داشت. تا کنون دولت اسرائیل مطمئن بوده که هرچند آمریکا و حالا دولت اروپایی انتقادی میکنن ولی نتیجه واقعی نداشته. هرچند که مثلا ما دیدیم آمریکا 2 روز پیش بیانیه امنیت سازمان ملل رو وتو نکرد برای بار اول که خواستار آتش بس نه ولی حتی توقف جنگ ها شده بود. این خودش میتونه نشانه‌ای باشه که در واقع نه فقط حرف‌های سیاستمداران غربی بلکه سیاست‌هاشون هم شاید در حین تغییره. چقدر این تقابلی که الان اسرائیل با سازمان ملل داره به نظرتون میتونه ادامه دار باشه؟ چون برخلاف اون قطعنامه‌ای که در مجمع عمومی به پیشنهاد اردن به تصویب رسید که چندان بازویی برای اجرایی شدن نداره، شورای امنیت خب شرایطش فرق میکنه و همونطور که خودتون هم اشاره کردید قطعنامه پیشنهادی مالت رو ایالات متحده وتو نکرد، ولی به نظر نمیاد که دولت فعلی اسرائیل بخواد گوش فرا بده به آنچه که در شورای امنیت از این کشور خواسته شده. خب ما میدونیم که دولت اسرائیل سابقه زیادی داره در گوش نکردن به قطعنامه‌های شورای امنیت. همونجوری خودتون گفتین، حالا اینکه مجمع عمومی حرفایی بزنه خیلی اهمیت نداره ولی شورای امنیت حرفاش در واقع بعد اجرا بشه، ولی اسرائیل سابقه طولانی داره که به این حرفا اهمیتی نداده چون تا حالا مطمئن بوده که دولت‌های مهم اروپایی و مخصوصا آمریکا پشتش وایسادن. تا الان هم به نظرم همچنان مطمئن از این مسئله که پشتش وایسادن. البته که ما باید توجه بکنیم که همونجوری خودتون اشاره کردین دولت اسرائیل زیر تحت فشار خیلی زیاده در سیاست داخلی خودش. بسیاری از نهادهای حقوق بشری خود اسرائیل دارن اسرائیل رو متهم میکنن به جنایت جنگی، به جنایت علیه بشریت، حتی به نسل کشی و خیلی خواهان استعفای نتانیاهو هستن. و البته این مهمه که دولت کنونی اسرائیل یک دولت بسیار راست افراطی، فاندامنتالیست‌های مذهبی توش هستن. همه اینا خب در اروپا میدونن اینا وجود داره، شاید به وضوح بیانش نمیکنن ولی خب راجبش حرف زده میشه. تا کنون اسرائیل مطمئن بوده که آمریکا فقط در حرف محکوم کرده و پشت سرش وایساده، یعنی همچنان مثلا به ساختن شهرک‌ها در کرن باختری ادامه داده، در کرن باختری که اصلا حماس توش وجود نداره به کشتار ادامه داده و اروپا هم تا حالا سیاست‌هاشو تغییر نداده در قبال اسرائیل و همچنان پشت سرش ایستاده. بعد دید اگرم تغییر باشه تغییر کمی خواهد بود، یعنی خیلی تغییر بزرگی ما نخواهیم دید. به نظر من اروپا و اسرائیل همچنان، اروپا و آمریکا همچنان پشت اسرائیل خواهند بود، ولی بالاخره دیپلماسی 0 و 100 نیست. بعد دید که چند درصد از سیاست اروپا میتونه تغییر پیدا کنه. ممنونم از شما آرش سرکوی، مشاور حقوق بشر در پارلمان آلمان. فقط از آغاز عملیات زمینی ارتش اسرائیل در غزه شمار نظامیان کشته شده این کشور به 53 نفر رسیده و فرزندان چند سیاستمدار از جناح‌های مختلف یا مقامات ارشد دولت اسرائیل هم میان کشته‌ها هستند. با این حال یائیر لاپید نتانیاهو پسر آقای
با این حال یائیر نتانیاهو پسر آقای نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل هنوز در ایالت فلوریدای آمریکاست. منتقدین آقای نتانیاهو میگن در حالی که فراخواندن 360,000 نیروی ذخیره ارتش اسرائیل باعث برگشت نظامیان این کشور از کشورهای دیگر شده، یائیر نتانیاهو که بیش از 7 ماه پیش به میامی در فلوریدا رفته هنوز به اسرائیل برنگشته. آقای نتانیاهو گفته پسرش در آمریکا در حال جمع‌آوری کمک برای اسرائیل. میر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو با ما. آقای جاودانفر، کم نیست مواردی که آقای نتانیاهو مورد انتقاد بسیاری از اسرائیلی‌ها و طبیعتاً سیاستمداران دیگر این کشور هست، از جمله آقای یائیر لاپید همین اواخر در مصاحبه فکر می‌کنم با شبکه 12 اسرائیل بود، گفتش که آقای نتانیاهو باید استعفا کنه و حالا فشارها بر پسر او هم زیاد شده که در میانه این جنگ در فلوریدا است. بله، کاملا در اسرائیل دیدگاه وجود داره که کسی که رهبر کشور هستش و رهبر کشوری هستش که خیلی از خانواده ها جوانهاشون رو فرستادن در ارتش یا در نیروهای یا در ارتش معمولی یا ارتش ذخیره، چرا پسر رهبر این کشور رفته داره در یک کشور دیگه در شهر میامی در آمریکا داره خوشگذرانی میکنه. من میشه گفت تا حدی به چهره آقای نتانیاهو صدمه زده. بس اشاره بکنم که امشب کانال 12 اسرائیلی نظرسنجی رو نشون داد که بر اساس اون حزب لیکود که یه چیزی حدود 33 کرسی برنده شده بود در انتخابات اخیر، اگر انتخابات فردا در اسرائیل انجام بشه فقط یه چیزی حدود 21 کرسی برخوردار خواهد بود. و ما میبینیم که دولت کنونی اسرائیل واقعا چقدر حتی تقریبا غیر ممکن شده که در انتخابات اخیر برنده بشه و اگر این روال کنونی ادامه پیدا بکنه گروه‌های اپوزیسیون در اسرائیل به بزرگترین و محکمترین اکثریت در انتخابات بعدی خواهند داشت علیه جناحایی که از آقای نتانیاهو در این انتخابات حمایت کردن. پس کلا میگم که انتقادهای متعددی هست علیه آقای نتانیاهو. یکیشون راجع به پسرش هستش، یکی دیگه همین هستش که بر اساس روزنامه هارتز بعضی از خانوادگان فکر کنم خانواده‌های کسانی هستن که گروگان گرفته شدن با خانم نتانیاهو دیدار داشتن و خانم نتانیاهو گفته که شوهر من مسئول این بحران نیست، کسانی که رفتن ماها در اسرائیل تظاهرات کردن اونها مسئول بحران کنونی هستن و مسئول حمله حماس هستن و غافلگیری اسرائیل. شوهر من مسئول نیست. پس وقتی کلا این مسائل رو می‌بینیم و نظرسنجی‌های دیگه که نشون میده که کمتر از 10% مردم اسرائیل واقعا ایمان دارن به اظهارات آقای نتانیاهو و به صداقتشون، واقعا نشون میده که آقای نتانیاهو به احتمال تقریبا 100% در انتخابات آینده شکست خواهد خورد و یکی از دلایلش هم البته دلیل جزئی تر همین مسئله پسرش هستش. متوجه خشم عمومی در اسرائیل علیه آقای نتانیاهو و تا حدودی حزب لیکود هستن، ولی در این شرایط خشم علیه غزه و روحیه انتقامجویی آیا واقعا می‌بینید که چپ اسرائیل فرصتی برای تبلور دوباره داشته باشه؟ چپ اسرائیل موافق این جنگه. کسی شما در اسرائیل پیدا نمی‌کنید که مخالف این جنگ باشه. آقای فرزاد، الان در اسرائیل اکثریت مطلق مردم اسرائیل حامی این جنگ هستن. من حتی نشیدم که کسی از گروه‌های احزاب عربی مخالف این جنگ باشه، چون حماس شهروندان عرب مسلمان ما رو در هم کشت بدون رحم، بدون هیچ رحمی. اتفاقا جالب هستش که بر اساس یک نظرسنجی دیگه نشون داده شده که 70% شهروندان اسرائیل، شهروندان عرب اسرائیل اگر اشتباه نکنم، دیدگاهشون بسیار مثبت هستش برای به کشور اسرائیل. یعنی اتفاقا یک افزایشی رو داره نشون میده. ببینید انقدر این ضربه حمله برای اسرائیلیا قوی بوده. نه فقط این آقای فرزاد، ما تو خونه باشیم اخبار رو میبینیم چیز میشیم، افسرده میشیم، میریم بیرون باور کنید تمام دیوارها، نمیخوام بگم تمام ولی خیلی از دیوارها شما میرید میبینید پوسترهای گروگانهای اسرائیلی زده شده، دختر 3 ساله رو که گرفتن، مادر بزرگ 70 خورده ساله که گرفتن، عکسشون آدم میبینه باور کنید زانوی آدم میلرزه.
پس وقتی که یک گروه تروریستی که واقعا افراطی اسلامی هستش و شدیداً یهودی ستیز هستش اومده یک چنین قتل عام یا کرده و اتفاقا کسانی که صلحجو بودن هم کشته بدون رحم، شما کسی رو پیدا نمی کنید که بخواد الان مخالف این جنگ باشه. ولی کسانی هستن که با این دیدگاه های نتانیاهو که سازمان آزادی بخش فلسطین میتونه جایگزین حماس بشه، آقای نتانیاهو مخالف جایگزینی حماس با سازمان آزادی بخش فلسطین هستش، ولی خیلی در اسرائیل با این دیدگاه مخالف هستن. با وجود اینکه سازمان آزادی بخش فلسطین هم اشتباهات بزرگی کرده، نمیشه مقایسش کرد با حماس و این مخالفت آقای نتانیاهو علیه سازمان آزادی بخش فلسطین. بله این خیلی مخالفت زیادتر هستش. ممنونم از شما. مهیر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو با ما. جروسلم پست نوشته ایران تلاش میکنه تا گروه‌های شبه نظامی عراقی مثل گروه کتایب حزب الله رو برای تهدید هرچه بیشتر نیروهای آمریکایی در منطقه تحریک و تجهیز کنه. بنا به این گزارش، نیروهای نیابتی تحت حمایت ایران از ابتدای جنگ اسرائیل و حماس بیش از 50 بار مواضع آمریکا رو در عراق و سوریه هدف قرار دادن. جروسلم پست میگه در شرایطی که حماس، حزب الله و حوثی‌های یمن بر روی اسرائیل تمرکز کردن، ایران در تلاش تا با تحریک گروه‌های نیابتیش در عراق و سوریه مواضع آمریکایی‌ها رو در منطقه هدف قرار بده. مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ما. آقای فرهمند، مشاهده شخصی شما چقدر تطابق داره با این گزارش جروسلم پست؟ چون داریم می‌بینیم درسته در شمال اسرائیل حزب الله حمله میکنه، حوثی‌ها اقداماتی انجام دادن، گروه‌های نیابتی ایران در عراق و سوریه مواضع آمریکایی‌ها را هدف قرار دادن، اما به نظر نمیاد که این هدف قرار دادن‌ها به اندازه‌ای باشه که مقدمات یک رویارویی تمام عیار رو فراهم کنه. درسته. فکر می‌کنم که جمهوری اسلامی برای خودش یک حاشیه امنی دیده، به این جمع‌بندی رسیده که آمریکایی‌ها نمیخوان به هیچ وجه که این جنگ فراگیر باشه و ایران رو به صورت مستقیم درگیر بکنه. آمریکایی‌ها نمیخوان جنگ بشه و بر اساس این جمع‌بندی برای خودش یک حاشیه امن تعریف کرده که میتونه همچنان از طریق نیروهای متحد خودش منافع آمریکا رو در خطر بگذاره. هدف کوتاه مدت این حملات به آمریکایی‌ها در منطقه بیشتر این هستش که تنها راهی که جمهوری اسلامی می‌بینه برای اینکه بتونه اسرائیل رو وادار بکنه با آتش بس و به توقف جنگ و خاماندن آتش این جنگ از آمریکاست که به نظر میرسه که جنبندی درستی هم باشه. یعنی تنها کشوری که در حال حاضر این امکان رو داره که بتونه به اسرائیل فشار بیاره و یک جورایی این جنگ رو آتشش رو فرو بخوابانه آمریکاست. ایران هم با علم به این موضوع از طریق فشار بر آمریکا میخواد که بر صحنه جنگ اثر بگذاره، چون دولت دموکرات آمریکا از سوی اگر که بخواد با این حملاتی که نیروهای متحد ایران انجام میدن با حمله مستقیم به ایران پاسخ بده، چنانچه خواست خیلی هاست در آمریکا. ما میدونیم که دولت آمریکا در درون آمریکا الان بسیار مورد انتقاده که چرا حمله جواب شایسته‌ای به این حملات نمیده و چرا با پاسخی کاری نمی‌کنه که این حملات برای همیشه متوقف بشن و اون پاسخ کاری هم در واقع مستلزم حمله مستقیم به ایرانه و میدونه که فعلا از اون سو دولت آقای بایدن زیر فشار داخلیه که داره ضعف نشون میده، در مقابل حملات نیروهای متحد ایران کوتاه میاد و به خود ایران حمله نمیکنه و از سوی دیگه هم نمیخواد که وارد جنگ بشه. در سر این دوراهی آمریکا رو میخواد به اون مسیر هدایت کنه که برای اینکه خودش رو از زیر این حملات خلاص بکنه فشار بر اسرائیل بیاره تا اسرائیل این جنگ رو متوقف کنه. این خواستی است که ایران میخواد بهش برسه که حالا مشخص نیست که این تا چه اندازه میتونه موفق باشه، چرا که ممکنه از طرف دیگه در واقع یک ریسک باشه، کار خطرناکی باشه و در یک مقطع دیگه آمریکایی‌ها نتونن بیش از این تحمل بکنن و حمله پاسخ محکمتری حتی به نیروهای متحد ایران بدن که وضعیت رو از این حس بدتر هم بکنه. یک موضوع که شاید کمتر بهش پرداخته میشه اینه که چقدر تهران میتونه واقعاً به وفاداری و حرف شنوی این گروه‌ها قاطعیت داشته باشه در موردش 100%. کاملا درسته. یعنی اینطور نیست که لزوما این گروه‌هایی که متحد ایرانن اینها امربر و فرمانبر ایران باشن.
اینا هر کدومشون رابطهشون به تهران رابطه متفاوتیه. رابطه‌ای که مثلا حزب الله با ایران داره متفاوته با رابطه‌ای که حماس با ایران داره. در خصوص عراق به طور مشخص ما باید این رو در نظر داشته باشیم که نیروهای عراقی در صحنه سیاسی داخل ایران عراق هم فعالند. یعنی الان مسئله صحنه سیاسی داخل عراق هم هست. موضوع این هستش که حضور نیروهای آمریکایی در عراق که حدود 2500 تا الان ازشون تو عراق موندن، اینها چیزی نیست که ایران بخواد تحمل کنه و به شکل دامنه‌داری از سالها پیش داره تلاش میکنه که عراق رو برای نیروهای آمریکایی ناامن کنه و این چیزی است که نیروهای متحدش هم در عراق اینو میخوان و یک برگه سیاسی هم در اون عراق هست. یعنی نیروهای سیاسی هستند که با برگه حضور آمریکا در عراق بازی میکنن و با فشار بر روی آمریکا برای خروج از عراق در واقع بر روی دولت عراق فشار میارن و به این شکل اهداف سیاسی رو پیش میبرن. حملات نیروهایی مثل کتائب حزب الله به نیروهای آمریکایی در عراق در چارچوب سیاست داخلی عراق هم باید تفسیر بشه، در چارچوب رقابت‌های داخلی عراق هم باید تفسیر بشه. موضوعی نیستش که اگر که ایران هم بخواد که این حملات متوقف بشن ما لزوما انتظار داشته باشیم که متحدانش در عراق هم بخوان از این خط پیروی کنن. اونها هم منافع خودشون در چارچوب سیاست داخلی عراق دارن که لزوما شاید همیشه همخوان با منافع ایران نباشه، ولی خب به هر حال ایران باید با اونها هم در مواردی همراهی بکنه. ممنونم از شما مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول. اینم اشاره بکنم که در قسمت دوم برنامه 24 امشب به موضوع گروه‌های نیابتی مورد حمایت جمهوری اسلامی در منطقه مفصل می‌پردازیم. پلیس آلمان در عملیاتی به مرکز اسلامی هامبورگ و 50 ساختمان مرتبط با این مرکز در 7 ایالت آلمان یورش بردند. وزیر کشور آلمان گفته این عملیات به دلیل ظن حمایت این مرکز از گروه حزب الله لبنان بوده. مرکز اسلامی هامبورگ ارتباط نزدیکی با جمهوری اسلامی داره و فعالیت گروه حزب الله هم 3 سال پیش در آلمان ممنوع شد. وزارت کشور آلمان همینطور اعلام کرده در جریان عملیات پنجشنبه پلیس به 5 مرکز دیگه هم که گفته میشه زیر مجموعه مرکز اسلامی هامبورگن یورش بردن. نهادهای امنیتی ما در حال تحقیق درباره مرکز اسلامی هامبورگ و چند سازمان احتمالاً وابسته به آن هستند. ما در حال بررسی این هستیم که بدانیم آیا فعالیت این سازمان علیه نظم قانون اساسی ماست یا خیر. ما همچنین داریم بررسی می‌کنیم که آیا سازمان تروریستی حزب الله لبنان از اینجا حمایت می‌شود یا خیر. اقدامات ما نشان می‌دهد که ما صحنه افراطگرایی اسلامی را تحت نظر داریم. می‌خواهم به صراحت اعلام کنم که ما علیه افراطگرایی اسلامی اقدام می‌کنیم. علیه یک دین یا دولت دیگر اقدام نمی‌کنیم. اما این امر هم کاملا روشن است که ما تبلیغات اسلام گرایانه، سخنان نفرت آمیز ضد یهودی و ضد اسرائیلی را در کشورمان تحمل نمی‌کنیم. همکارم احمد صمدی از برلین با ما. احمد، چه مدارکی دادستانی در آلمان ارائه داده که ظن این رو نشون بده که اونها با اتهامی مواجه هستند؟ فرداد، از چند سال پیش در واقع دستگاه امنیتی آلمان در بیانیه‌ای که وزارت کشور در واقع فدرال آلمان امروز منتشر کرد اشاره میکنه که به دنبال این هستش که فعالیت‌های مرکز اسلامی هامبورگ رو که خب به مسجد امام علی هم معروف هست یا مسجد آبی بیشتر معروف است در آلمان، اونو تحت نظر داره و خب بارها هم بین مقامات امنیتی آلمان و همچنین مقامات این مسجد به دادگاه مراجعه شده که آخرین موردش همین 3-4 ماه پیش بود که مقامات مسجد هامبورگ شکایت کردن از دستگاه امنیت داخلی آلمان که به اداره فدرال حفاظت از قانون اساسی معروف هست که چرا ما رو یک مرکز افراطی اسلامگرا معرفی کرده، که دادگاه بعد از چندین جلسه و بررسی موضوع در نهایت رأی به این داد که این مرکز جایی هستش که همون اقدامات اسلام گرایانه افراطی رو انجام میده، اما از دستگاه امنیت داخلی آلمان خواست که در واقع اینو دیگه به صورت علنی در رسانه‌ها منتشر نکنه و فقط در بولتن‌هایی که خودش داره اینو منتشر بکنه، که خب این نشون میده که از نظر دستگاه امنیت داخلی آلمان و همچنین دستگاه قضایی آلمان مرکز اسلامی هامبورگ یک جایی هستش که به دنبال اشاعه اسلام افراطی هستش.
اتفاقی که به هر حال افتاده این هستش که خب در 2-3 هفته پیش هم شاهد این بودیم که دستگاه امنیت داخلی آلمان که به فرفاسونشوتز معروف هستش بازم یک گزارشی رو ارائه کرد و در اونجا به صراحت اعلام کرد که جمهوری اسلامی علاوه بر اون شیعیانی که در آلمان هست و اونها رو اجیر کرده و ازشون استفاده میکنه، از اتباع عراق هست، از اتباع افغانستان هست که در این مراکز اسلامی اونها رو جمع میکنه و به نوعی به اونها رسیدگی میکنه، در جهت جاسوسی ازشون استفاده میکنه که موارد بسیاری هست که در گذشته مقامات آلمانی مثلا یک شهروند پاکستانی رو بازداشت کردن که داشت از رئیس انجمن یهود در برلین جاسوسی میکرد که او رو به زندان محاکمه کردن و یا حتی از مقامات سفارت رو اخراج کردن به خاطر همین اقداماتی که انجام داده بودن. خب حالا این اتفاق که این بار افتاده در این گزارش اخیر سازمان حفاظت از قانون اساسی اشاره میکنه که حالا داره از علاوه بر نیروهای حزب الله و نیروهای شیعیانی که هست، از حماس، طرفداران حماس و همچنین یک نهادی هست به نام صامدون که از اونها هم داره استفاده میکنه برای این موضوع. و حالا این در واقع اتفاقی که امروز افتاده و 6 صبح در یک زمانی که همه جا تعطیل هست ریختن و این مراکز رو که 54 تا ساختمون هست متعلق به مرکز اسلامی هامبورگ هست در 7 ایالت، در هامبورگ هست، در هسن هست که فرانکفورت هست، یعنی مرکز اسلامی فرانکفورت، در تصاویر هست می‌بینید که اونجا رو بازرسی کردن، در شهر مونیخ هستش، در نوردراین وستفالن که خب مرکز اون دوسلدورف هست، تمام اینها رو گشتن و حالا کامپیوترها رو، تلفن‌های همراهی که اونجا بوده، همه اینا رو برداشتن. و خانم نانسی فیزر درست میگه، در واقع ظن به این هستش که مقامات جمهوری اسلامی از طریق این مراکز در واقع به دنبال افراط‌گرایی اسلامی هستند. در سایت هاشون در برخی از صحبت‌هایی که در این مراکز میشه یهودی ستیزی رو مطرح میکنن و حالا بررسی هایی که در چند روز آینده خواهد شد نشون خواهد داد که چه روندی رو مقامات آلمانی طی میکنن. امروز سناتور امور داخلی هامبورگ گفته بود که این پایان راه مرکز اسلامی هامبورگ هست و تازه خیلی هم دیر شده و باید این مرکز تعطیل بشه. رسانه ها هم گمان زنی میکنن که به محض اینکه کوچکترین سندی پیدا بشه که ارتباط مستقیم جمهوری اسلامی رو و در واقع با حملات حماس رو نشون بده که از اینجا چه به صورت تبلیغاتی هست چه به صورت حالا هر حمایت دیگه باشه، این امکان وجود داره که مرکز اسلامی هامبورگ رو فوراً مقامات آلمانی ببندن، چرا که هم مصوبه پارلمان فدرال هست و هم مصوبه پارلمان ایالتی که همگی اینها خواستار این شدن که این مرکز تعطیل بشه و فقط امضای وزیر کشور خانم فیزر مونده که به نظر میاد خانم فیزر این بار با اقدامی که الان انجام داده به احتمال زیاد شاید بخواد که مرکز اسلامی هامبورگ رو تعطیل بکنه. ممنونم از تو همکارم احمد صمدی از برلین. سخنگوی شورای امنیت ملی کاخ سفید میگه جو بایدن دیروز در دیدار با شی جینگ پینگ از او خواسته پکن از نفوذش بر تهران برای کاهش تنش در خاورمیانه استفاده کنه. به گفته جان کربی، کاخ سفید به دنبال اینه که چین این پیام رو به جمهوری اسلامی برسونه که تهران باید از گسترش جنگ در منطقه دوری کنه. مقامات چینی هم به آمریکایی‌ها گفتن که با ایران در مورد خطرات منطقه‌ای در حال گفتگو هستند. در همین حال جو بایدن میگه راه حل دو کشوری تنها راه حل واقعی برای دستیابی به صلح در خاورمیانه است. من برای اسرائیلی‌ها، بیبی و کابینه جنگیش روشن کردم که فکر می‌کنم که راه حل دو کشوری تنها راه حل واقعی است. ما باید به نقطه‌ای برسیم که بدون نگرانی در مورد اینکه با حماس سر و کار داریم یا نه صحبت کنیم. من پیشگو نیستم و نمیتونم بگم که این چقدر طول می‌کشه، اما میتونم به شما بگم تا زمانی که راه حل دو کشوری وجود نداشته باشه این مشکلات تموم نمیشن. کامران متین، استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون در بریتانیا با ماست. آقای متین، چقدر فکر می‌کنید که واقعاً واشنگتن میتونه روی چانه‌زنی‌های پکن حساب بکنه که ایران رو مهار بکنه در این نزاع فعلی در خاورمیانه؟ خب واقعیت اینه که طبق شواهدی که موجود هست و یک گزارش نسبتاً مفصلی که خبرگزاری رویترز 2 روز پیش منتشر کرده بود از دیدار خامنه‌ای و اسماعیل هانیه در اوایل نوامبر، تقریبا چند روز بعد از حمله 7 اکتبر، حاکی از این است که خب ایران مایل نیست که مستقیما وارد این جنگ بشه، یعنی نیازی خیلی به
اقناع از سوی چین نداره و صرفا سعی میکنن که فشار رو بر آمریکا در منطقه زیادتر بکنن بدون اینکه رأساً وارد حمله بشن علیه اسرائیل یا حتی نیروهای نیابتی نظیر حزب الله این کارو بکنن. اما خب تحت شرایطی ممکن است این وضعیت تغییر بکنه. امروز اسماعیل قانی رهبر فرمانده سپاه قدس ظاهراً اطلاعی منتشر کرده بود و اطمینان خاطر داده بود به حماس که اونها هر کاری که لازم باشه برای پیروزی به اصطلاح این جنگ از سوی حماس انجام میدن و به نظر میرسه هرچه عملیات نظامی اسرائیل از شمال غزه که تا کنون متمرکز بوده به سوی جنوب میره و از اونجا هم که میدونید بالاخره هیچ راهی به بیرون نیست، فقط گذرگاه رفح هست. به نظر میرسه یک محاسبه این هست اگر تمامی رهبران حماس یا حماس رهبران به اصطلاح نظامیش دستگیر بشن یا کشته بشن یا کلا نیروهای حماس تحت فشار خیلی جدی اسرائیل قرار بگیرن و به نابودی کشیده بشن، اونجا هست شاید حزب الله و نیروهای دیگر ممکنه بیشتر وارد عمل بشن، چرا که نبود حماس یا نابودیش بخشی از استراتژی بازدارندگی جمهوری اسلامی رو در رابطه با اسرائیل و آمریکا خب خیلی ضعیف خواهد کرد، چون جبهه جنوبی علیه اسرائیل وجود نخواهد داشت. از این لحاظ باید دید که واقعا تحولات به چه سمتی پیش خواهد رفت، ولی قدر مسلم این هست که جمهوری اسلامی دلایل خودش رو برای اجتناب از این درگیری مستقیم رو داره، ولی خب قطعا چین هم احتمالاً در این رابطه به ایران توصیه کردن، ولی نهایتاً تصمیم گیری ایران بر اساس تصور و محاسبه اونها از استراتژی عمومی دفاعی جمهوری اسلامی در منطقه خواهد بود. ولی انصافاً هم در مقایسه مثلا با فدراسیون روسیه به نظر میاد چین در موقعیت بی‌طرفانه تری قرار داره در این درگیری، اینطور نیست؟ درست است، به خصوص که چین روابط اقتصادیش با کشورهای حوزه عربی، حوزه جنوبی خلیج فارس رو به گسترش هست. هم میدونید که هم با ایران و عربستان به خصوص روابط مهمی داره. الان عربستان میانجی حتی عادی سازی روابط بین ایران و عربستان شده و به لحاظ بین‌المللی و دیپلماتیک اصولا چین به شدت مخالف دخالت کشورها در امور داخلی دیگر کشورها هست، چرا که خودش رو در مزان همچین حالتی هم میبینه به دلیل وضعیتی که در تبت هست در رابطه با مسلمانان اویغور در چین و در رابطه با تایوان به طور مشخص. از این لحاظ خب دقیقاً روسیه الان درگیر یک جنگ غیر مستقیم است با غرب، در نتیجه از هر چیزی که توجه آمریکا و غرب رو از اوکراین دور بکنه استقبال خواهد کرد، در حالی که چین اصولاً ثبات نظامی و سیاسی امنیتی در منطقه برای شکوفا شدن اقتصادش که اتفاقاً 1-2 سال اخیر بعد از کووید رکود رو تجربه کرده براش بسیار مهم است که اوضاع آرامتر بشه. ممنونم از شما. کامران متین، استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون. اتحادیه ملی برای دموکراسی در ایران نفتی در گزارش جدیدش سیاست گروگانگیری جمهوری اسلامی رو در 4 دهه اخیر بررسی و راه مقابله با اون رو برای دولت آمریکا پیشنهاد کرده. اعمال تحریم‌های برگشت ناپذیر علیه جمهوری اسلامی، توقیف دارایی‌های حکومت ایران و مصرف اون برای کمک به ترویج دموکراسی در این کشور از جمله پیشنهادهای این گزارشه. اندرو قلیلی نویسنده این گزارش میگه بررسی سیاست گروگانگیری جمهوری اسلامی در سالهای گذشته نشون میده تهران در برابر قدرت با ضعف و در برابر ضعف با قدرت پاسخ میده. یکی از جالبترین بخش‌های این گزارش نموداری از شمار گروگانها در هر دوره 2 ساله است. وقتی برجام در ژانویه 2016 امضا شد، میزان گروگانگیری توسط رژیم نسبت به سایر دوره‌های 2 ساله به طور چشمگیری افزایش یافت. این نشان می‌دهد که در الگوی کلی اینطور است که ایران به قدرت با ضعف و به ضعف با قدرت پاسخ می‌دهد. ما این رویه را در گروگانگیری‌های رژیم، اقدامات تهاجمی منطقه‌ای آن، برنامه هسته‌ایش و سرکوب مردم ایران مشاهده می‌کنیم. ما دیده ایم که وقتی آمریکا و متحدانش حضور قوی نشان می‌دهند و تلاش می‌کنند بازدارندگی ایجاد کنند، اقدامات ایران تغییر می‌کند. کمتر گروگان می‌گیرند، کمتر به منافع آمریکا حمله می‌کنند و غیره. نوید محبی، مدیر سیاستگذاری در مؤسسه نفتی، اینجا در استودیو با ماست. خیلی ممنونم که تشریف آوردید. چقدر فکر می‌کنید در شرایط فعلی که این جنگ هم بین اسرائیل و غزه
شدت گرفته، آنچه که شما میخواید از سیاستگزاران اینجا در آمریکا دستیافتنی‌تر شده یا سخت‌تره؟ ببینید، جمهوری اسلامی پدرخوانده مسئله گروگان گرفتن و تجارت گروگانگیری یا دیپلماسی گروگانگیری هست. کما اینکه الان می‌بینیم که بسیاری از گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی هم دست به اقدامات مشابه میزنن و چین و روسیه هم به خصوص در 10 سال گذشته به طور متعدد سعی کردن که به وسیله دیپلماسی گروگانگیری مقاصد سیاسیشون رو پیش ببرن. راستش ما بعد از اینکه این گزارش رو منتشر کردیم در 2-3 روز گذشته و همین امروز ملاقات‌هایی داشتیم با دفاتر مختلف سناتورها، میتونم بگم از هر دو طرف دو حزب دموکرات و جمهوری‌خواه خیلی توجه ویژه‌ای به مسئله گروگانگیری دارن و همشون هم تاکید بر این دارن که درسته سیاست ما در طی 44 سال گذشته کارساز نبوده که اینا همچنان دارن این فعالیت‌ها رو ادامه بدن و من خیلی بازخورد خیلی خوبی دیدم، به خاطر اینکه الان مسئله گروگانگیری فقط مربوط به جمهوری اسلامی نیست و خیلی از کشورهای دیگه هم الان دارن دست به این کار میزنن. ولی به نظر میرسه که این گروگانگیری در بسیاری از موارد جواب داده، چه برای جمهوری اسلامی از پولهایی که آزاد کرده، دوباره 10 میلیارد دیگر هم این تازگی در عراق آزاد کردن، چه الان مثلا در غزه میبینیم همین بحث گروگانها باعث میشه که حماس بتونه یک اهرم چانه‌زنی داشته باشه برای درخواست آتش بس یا توقف جنگ دست کم. چقدر نگرانید که علیرغم درخواست‌های این چنینی همچنان دولت‌های غربی و به طور خاص ایالات متحده جواب میدن به گروگانگیری‌های این چنینی؟ ببینید، من فکر می‌کنم که فشار افکار عمومی نهایتاً اینها رو مجبور میکنه که اینا سیاستاشون رو عوض بکنن. الان آقای نتانیاهو هم در اسرائیل خیلی پاشگیره بابت این مسئله گروگان‌ها و خیلی فشار زیادی هست. من فکر میکنم که نهایتاً این سیاستمدارا به خاطر حیات سیاسی خودشون هم شده شاید دست بزنن به اقدامات که تا به حال امتحان نکردن و بتونن این مسئله حل بکنن. ببینید، اولین پیشنهادی که ما دادیم در مسئله گروگانگیری، 2-3 تا پیشنهادی که بوده، همه اینا بر این اساس بوده که جمهوری اسلامی میاد نرم‌های و حکومت‌های این چنینی نرم‌های بین‌المللی رو زیر پا میگذارن و کاری میکنن که طرف مقابل به نوعی کیشومات میشه. برای اینکه بتونید اونها رو پاسخگو بکنید، آنها هم مجبور هستن که به نوعی برن فراتر از اون نرم‌های پذیرفته شده بین‌المللی و گروگان‌هاشون آزاد بکنن. ما مورد اولی که پیشنهاد دادیم اینه که تحریم‌های برگشت ناپذیر علیه جمهوری اسلامی اعمال کنید. یعنی چی؟ یعنی شما پولشون رو بلوکه کردین، اون پول رو باید هزینه بکنید. اگه هزینه نشه، جمهوری اسلامی دوباره گروگان میگیره و دوباره اون پول بلوکه شده رو آزاد میکنه. نمونه برگشت ناپذیر چیه؟ مثلا شما وقتی که تانکرهای اینا که به سمت ونزوئلا رفتار گرفتید، وقتی که اونا رو بفروشید دیگه قابل برگشت نخواهد بود. یا اگر سلاحایی که به سمت حوثی‌های یمن میره و شما اونا رو میدید به اوکراین که اونا استفاده بکنن، این میشه برگشت ناپذیر. پس پیشنهاد اول ما این بوده که برای اینکه هزینه گروگانگیری بالا ببرید، این تحریم ها باید برگشت ناپذیر باشه. ولی چیزی که جمهوری اسلامی کم نداره پول‌های بلوکه شده است. یعنی متوجه هستم شما میگید فرض کنید یک نفتکش جمهوری اسلامی رو که ناقض قوانین بین‌المللی هست یا تحریم ها هست مصادره بکنن، بفروشن، پولش هم خرج بکنن که دیگه اصلا وجود نداشته باشه که پس بدن. ولی همین الان که من و شما داریم صحبت میکنیم، میدونید میلیاردها دلار دارایی‌های ایران اینجا در ایالات متحده و جای دیگه بلوکه هست. یعنی همیشه به نظر میاد که یک چیزی برای چانه‌زنی تهران داره. البته همین شما همین تلویزیون شما گزارش کرده بود از سناتور خانم انس که سناتور جمهوری خواه هستن، یه پیشنهادی دارن راجع به اموال بلوکه شده جمهوری اسلامی و همین دیروز تحریم نفتی. خب البته روی اینکه چجوری هزینه بشه، خب ما توی نفتی پیشنهادات مختلف داریم که برای کمک به مردم ایران باشه، نه این مسئله غیرمدگیری که ما باش مخالف هستیم. ولی خود ایشون هم گفتن که حالا درسته که در رابطه با دولت فعلی اون اراده سیاسی لازم رو نداره، ولی روزی خواهد آمد که این اراده سیاسی در داخل آمریکا وجود خواهد داشت که بتونن این پولا رو هزینه بکنن. و یه مورد دیگه هم که ما پیشنهاد دادیم که شاید برای اولین بار بوده که کسی مطرح کرده، ما گفتیم که شما هیچ وقت نباید ایرانی هایی که بیگناه هستن رو به عنوان یک اقدام تلافی جویانه بازداشت بکنید، اما
هدف‌های مشروع بسیار زیادی در سراسر دنیا وجود دارند، از جمله گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی، حزب الله، حماس، جهاد اسلامی، گروه‌های مختلفشون در سراسر اروپا، شبکه‌های مساجدشون. اونها که اهداف مشروع هستن رو به صورت قانونی و به وسیله قوانین ضد تروریسم بازداشت بکنید و به عنوان گزینه آخر تحریم کنید. ببینید جمهوری اسلامی دفعه سعی کرد دهه 60 به وسیله گروه‌های نیابتیش اعضای افراد شهروند شوروی رو بازداشت بکنه. شوروی بلافاصله اومد اقدام تلافی جرم‌های دست داد و این برای همیشه قائلش بسته شد. ممنونم از شما. نوید مهمی، مدیر سیاستگذاری در مؤسسه نفتی، اینجا در استودیو با ما. خواهش می‌کنم. مرسی. و ممنونم از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از مراسم گرمی لاتین در شهر سویل اسپانیا به پایان میبریم. فرش قرمز ورود ستارگان صحنه موسیقی لاتین که دارید میبینید، جایی که انتظار میره شکیرا در کنار چند هنرمند دیگه اجرا داشته باشن. همینطور بازیگران معروف لاتین تبار هم در این مراسم شرکت دارند.